سلام همه دوستان. امروز یه لپتاپ لنوو L340 داریم که میخوایم هم ارتقای رم بهش بدیم و همین که میخوایم یه دونه هارد بهش اضافه بکنیم، هارد NVMe. بریم که ببینیم چجوری باید بازش بکنیم. اول از همه پیچای دورش رو باز میکنیم. خب بعد از کل پیچای پشتش رو باز کردیم، CD روم رو از جاش در میاریم، یه گوشه قرار میدیم با یه پیشگوشی دو سو. حالا با یه کارت هم راحت میتونید از این بغل هم بیارمش بالا. ببینید اینجا رو به صورت خاری هستش، بازش میکنید. میبینید خیلی راحت باز میشه. حالا بغلا این پشت دستگاه هستش. همونطور که میبینید اینجا هارد حالا یا HDD یا ساتا SSD مون میخوره، باتری دستگاه هستش، فن دستگاه و قسمت اینم زیر این پوشش قسمت رم دستگاه هستش. الان روی این دستگاه به صورت دیفالت یه دونه رم 4 هستش که با این رم 4 شده 8. حالا مشتری خواسته که رم اضافه بکنه، ما رم 8 اضافه میکنیم که بشه 12. کاملا شیارش مشخص هستش، با این جای شیار میذارید داخلش بسته میشه. اما واسه SSDش ها این جای SSDش هستش که جازم به جای شیار داره. خیلی راحت فشار میدین میره جا، میارید پایین با پیچ توی بستش با پیشگوشی 4 سو اینو پایین نگه میدارید، پیچ رو سر جاش میبندید و در نهایت تمام. کانال ما رو سابسکرایب بکنید، حتما داشته باشین تا ویدیوهای بیشتری در مورد تعمیر انواع لپتاپ داشته باشین. به دوستانتون معرفی بکنید تا بتونیم ویدیوهای بیشتری براتون بسازیم. سابسکرایب فراموش نشه.